Hello and welcome to the penultimate video in the series on 1 Thessalonians. سلام. به ویدئوی یکی مونده به آخر از سری مجموعه هامون درباره نامه اول تسالونیکیان خوش اومدید. In this video we will be looking at the last part of chapter 4 and the first part of chapter 5. توی این ویدئو در مورد قسمت آخر باب 4 و قسمت اول باب 5 با هم صحبت میکنیم. And in this section we'll be looking at Paul is giving comfort and encouragement to the believers. و توی این ویدئو با هم در مورد این صحبت میکنیم که پولس رسول داره به ایماندارها دلگرمی میده و اونها رو تشویق میکنه. In the previous video we saw how he was telling them off and telling them they were doing some bad things and had to get better. توی ویدئوی قبل با هم خوندیم که پولس رسول داشت یک سری از خطاهایی که ایماندارها توی تسالونیکی داشتن رو بهشون گوشزد میکرد و ازشون میخواست که باید بهتر زندگی کنن. But now he turns on to comforting them again and giving them more encouragement. حالا توی این ویدئو میبینیم که پولس دوباره داره بهشون دلگرمی میده و دوباره اونها رو تشویق میکنه توی این مسیر. So the first section in this video we will look at is the last part of chapter 4, which is from verse 13 to 18. قسمت اول این ویدئوی امروزمون از قسمت آخر باب 4 که هفته آخر گذشته با هم خونده بودیم شروع میکنیم. یعنی از باب 4 آیه 13 صفحه 1546 شروع میکنیم. And in this section he's encouraging them because of people who have died. توی این قسمت پولس رسول داره ایماندارها رو دلگرم و تشویق میکنه و به خاطر اینکه اونها یک سری از اقوامشون رو از دست داده بودن و مرده بودن در مورد اونها باشون صحبت میکنه. It seems that in the months between Paul leaving and this letter being written, a number of people have died. به نظر میرسه توی اون زمانی که پولس اون کلیسا رو ترک کرد و از اونجا رفت و تا زمانی که این نامه رو براشون بنویسه یک سری از اعضای کلیسا مرده بودند. It might be that they died of the persecution that Paul was talking about earlier. ممکنه به خاطر زجرها و شکنجه هایی که توی ابتدای کتاب تسالونیکیان پولس در موردش صحبت میکرد کشته شده باشند. But clearly, when Timothy came back with Paul with his report about the Thessalonians, ولی زمانی که تیموتائوس برمیگرده تا خبر بیاره از ایمانداران تسالونیکی برای پولس رسول، then he told Paul that they were upset because several of the members of their church had died. به پولس توضیح میده تیموتائوس و بهش میگه که یک سری از اعضای کلیسای تسالونیکی مردن و به خاطر همین باقی اعضا ناراحت هستن. And it seems that they were confused about what would happen to them. و به نظر میرسه که اعضای کلیسا یه مقدار گیج شدن و نمیدونن که بعد از مرگ چه اتفاقی براشون میفته. So Paul writes to them to encourage them that they are not dead forever, but they have a future. پس پولس رسول این قسمت رو براشون مینویسه تا دلگرمشون کنه و بهشون بگه که اونها تا ابد نمردن و در آینده رستاخیز پیدا میکنن. And that they will rise in the resurrection when Jesus comes back. و وقتی که عیسی مسیح برگرده و پادشاهیش رو برقرار کنه اینها دوباره رستاخیز پیدا میکنن. So, first of all, let's read verses 13 and 14. اول از همه آیات 13 و 14 رو میخونیم. ای برادران، نمیخواهیم از حال خفتگان بیخبر باشید. مبادا همچون دیگر مردمان که امیدی ندارند به ماتم بنشینید. زیرا اگر ایمان داریم که عیسی مرد و برخاست، پس به همین سان خدا آنان را نیز که در عیسی خفته‌اند با وی باز خواهد آورد. So first of all he says, we don't want you to be ignorant about what's going to happen to them. پس اول از همه بهشون میگه که نمیخوام بیخبر باشید از اینکه چه اتفاقی قراره برای اونها بیفته. And he says, we don't want you to grieve like the rest of the world does. و نمیخوام مثل باقی آدم‌های این زمین برین و ماتم بگیرید. Because when someone dies, people in this world, they are upset because they will not see that person again. چون وقتی یک نفری میمیره باقی اطرافیان به خاطر اینکه دیگه نمیتونن اون شخص رو ببینن ناراحت هستن. But Paul says it's very different for believers. ولی پولس رسول گفت برای ایماندارها این موضوع متفاوته. He says that we believe that Jesus died and rose again. اول گفت ما ایمان داریم که عیسی مسیح مرد و رستاخیز پیدا کرد.
And so we believe that when Jesus comes back, he will also raise others who have died. و ایمان داریم وقتی عیسی برگرده حتی اون ایماندارانی که مردند رو هم رستاخیز میده. And he gives them this encouragement again in verse 15. و بعد توی آیه 15 دوباره براشون توضیح میده و اونها رو دلگرم میکنه. این را به واسطه کلام خود خداوند به شما میگوییم. کسانی از ما که هنوز زنده اند و تا آمدن خداوند باقی میمانند به یقین از خفتگان پیشی نخواهند گرفت. So he says that when Jesus comes back, there will be disciples who have not died but are still alive. پس داره براشون توضیح میده وقتی عیسی مسیح برگرده مطمئناً یک سری از ایماندارها هنوز زنده هستند و نمردن تا اون زمان. And he says that they won't be any better than those who have died. و بهشون میگه که اینهایی که زنده هستن از مرده ها بهتر نیستن. And he explains why in verses 16 and 17. و بعد توی آیات 16 و 17 دلیل این قضیه رو براشون توضیح میده. زیرا خداوند خود با فرمانی بلند آواز و آوای رئیس فرشتگان و نفیر شیپور خدا از آسمان فرود خواهد آمد. آنگاه نخست مردگان در مسیح برخواهند خاست. پس از آن ما که هنوز زنده و باقی مانده ایم با آنها در ابرها ربوده خواهیم شد تا خداوند را در هوا ملاقات کنیم و بدین گونه همیشه با خداوند خواهیم بود. So he shows that both dead and alive believers will be gathered together. پس نشون میده که هم کسانی که ایماندارانی که مرده هستند و هم ایماندارانی که زنده هستند با هم جمع میشن. And he spells it out very clearly. و بعد در موردش به صورت واضح توضیح میده. He says first, Jesus comes back. میگه که اول عیسی برمیگرده. And the second thing is he raises up the dead. و بعد از این واقعه ابتدا مرده ها رو رستاخیز میده و اونها رو زنده میکنه. And then he says the living are gathered together with these risen dead. و بعد اونهایی که زنده هستن میان و به جمع مرده هایی که زنده شدن میپیوندن. And then they all will be with the Lord forever. و بعد اونها تا ابد قراره با خداوند یا سرورشون باشن. Now a couple of things are important to note here. یه چند تا نکته مهم اینجا وجود داره. Paul doesn't mention judgment here. اینجا پولس رسول هیچ ذکری در مورد مرحله داوری نکرده. We know there will be a judgment after the resurrection of the dead and before eternal life is given. میدونیم که بعد از رستاخیز از مردگان و جمع شدن زنده ها و قبل از دریافت کردن حیات ابدی یک داوری این وسط وجود داره. Paul doesn't talk about that here because that's not the point he's making. پولس رسول در مورد داوری نکته‌ای رو اینجا ذکر نکرده چون نمیخواسته موضوعی رو که در موردش با این ایمانداران صحبت کنه در مورد داوری نبوده. He's not explaining every single thing that will happen when Jesus comes back. تمام مراحلی که بعد از بازگشت عیسی مسیح اتفاق میفته رو اینجا پولس تعریف نکرده در موردش. He's giving confidence to the faithful believers that the faithful believers who have died will be joined together to be with Jesus. این اطمینان رو بهشون میده که اون ایماندارانی که مرده هستن وقتی عیسی مسیح برگردن اونها هم دوباره زنده میشن و جمع میشن و با عیسی قراره باشن. So he is just making the point that whether dead or alive, those faithful people will be with the Lord forever in the end. پس اینجا فقط پولس رسول داره در مورد این قضیه صحبت میکنه که هم ایمانداران زنده و هم ایمانداران مرده زمانی که عیسی مسیح برگرده قراره با هم جمع بشن و تا ابد با عیسی مسیح زندگی کنن. And also sometimes it can be confusing when it says we will meet the Lord in the air. و بعد وقتی در مورد ملاقات کردن خداوند در هوا صحبت میکنه این قسمت ممکنه یه مقدار گیج کننده باشه. We know the future for believers, immortal believers, is to be on the earth in Jerusalem with Jesus. این نکته رو میدونیم که در آینده ایماندارانی که قراره در پادشاهی زندگی کنن بر روی همین زمین و در اورشلیم قراره باشه که از اورشلیم این پادشاهی شروع میشه. And then to help set the kingdom up on the earth. و بعد این ایماندارها با عیسی کمک میکنن تا پادشاهی رو بر روی زمین برقرار کنن. So why does Paul say we will meet the Lord in the air?
پس چرا پولس اینجا گفته که ما قرار ایماندارها عیسی یا خداوند رو در هوا ملاقات کنیم؟ It appears it's symbolic language Paul sometimes uses in his letters. یک زبان نمادین هست که پولس رسول توی نامه‌ها چندین بار ازش استفاده کرده. To show that it's something very different from the living and type of life we have now. تا نشون بده که اون چیزی که در آینده قراره داشته باشیم بعد از بازگشت عیسی مسیح خیلی متفاوت از زندگی‌های الانمونه. But the key point to take away is that those who are faithful believers, their hope is of everlasting life and resurrection. ولی نکته مهمی که برای ایماندارها وجود داره اینه که امیدی که دارن در مورد زندگی ابدی و رستاخیز بر روی زمین هستش. And so finally verse 18. و بعد آیه 18 رو با هم میخونیم. پس بدین سخنان یکدیگر را دلداری دهید. And it's a lesson for all of us that we can take encouragement ourselves. درسی هست برای همه ماها که میتونیم تشویق بشیم و دلگرم بشیم. But we can also give encouragement to other people. و حتی دیگران رو هم میتونیم تشویق و دلگرم کنیم. That we don't believe death is the end for those who are disciples. ماهایی که شاگرد مسیح هستیم به این اعتقاد نداریم که مرگ پایان همه چیزه. It doesn't mean that we won't be upset, that we won't cry. به این معنا نیستش که با مرگ شخصی ناراحت نمیشیم یا گریه نمی کنیم. Of course we will. We always are upset when someone we love dies. مطمئناً ناراحت میشیم. مطمئناً برای مرگ عزیزانمون و کسانی که دوستشون داریم ناراحت میشیم و گریه میکنیم. But believers have the hope that that is not the end and they will see each other again in the kingdom. ولی ایماندارها این امید رو دارن که مرگ پایان همه چیز نیست و در انتها وقتی عیسی برگرده دوباره همدیگر رو ملاقات میکنن. So these words can be used to help people who are sad when fellow believers have died. پس این کلامی که امروز الان با هم اینجا خوندیم میتونه به باقی ایماندارهایی که کسانی رو توی زندگی‌هاشون از دست دادن و ناراحت هستن به خاطر از دست دادن اونها میتونه بهشون کمک کنه و اونها رو دلگرم کنه. And so now we'll go on to chapter 5. حالا میریم و باب 5 رو شروع میکنیم. And the day of the Lord, the return of Jesus, is still in Paul's mind. روز خداوند یا روز بازگشت عیسی مسیح هنوز هم تو فکر پولس رسول هست و هنوز پولس داره در مورد همون صحبت میکنه. So verses 1 to 3. آیات 1 تا 3 رو میخونم. و اما درباره وقتها و زمانها ای برادران نیازی نیست چیزی به شما بنویسم، زیرا خود نیک میدانید که روز خداوند همچون دزدی که شب هنگام می آید فرا خواهد رسید. آن زمان که مردم میگویند صلح و امنیت حکم فرماست، ناگهان هلاکت بر ایشان نازل خواهد شد، بدانسان که زن آبستن به درد زایمان دچار شود و از آن گریزی نخواهد بود. So Paul talks about the day of the Lord here. پولس رسول اینجا داره در مورد روز خداوند صحبت میکنه. And the key point he is making is it is sudden and unexpected. و نکته‌ای که داره اینجا در موردش تاکید میکنه اینه که اون زمان بازگشت عیسی مسیح ناگهانی هستش و هیچ کس انتظار اون لحظه رو نداره. Or at least it is for some people. یا فقط برای یک سری از آدم‌ها غیر منتظره هست این زمان. So first of all, in these first 3 verses, he says we're not going to write about dates and times. پس اول توی این 3 تا آیه اول این باب پولس میگه نمیخوام در مورد زمان و روز و اینها صحبت کنم. And he says because you know the day of the Lord is like a thief in the night. و گفت چون خودتون میدونید که روزی که عیسی مسیح فرا میرسه مثل زمانی هست که یک دزدی شبانه به یک خونه میره. And he's saying that no one knows exactly when a thief will come. و بعد میگه که هیچ وقت هیچ کس نمیدونه که چه زمانی دزد میخواد بیاد. And usually people are surprised if someone steals from their house. و مردم تعجب زده میشن وقتی کسی چیزی از خونهشون بدزده. And he says that there will be some people
who will not be prepared or expecting it, and it will come as a bad shock for them. و داره در ادامه براشون توضیح میده که وقتی چنین زمانی برسه یه سری از آدم ها هستن که خودشون رو برای اون روز مهیا نکردن، آماده نکردن و بعد اون لحظه براشون شوکه کننده و غیر منتظره خواهد بود. So in verse 3 he criticizes almost a lazy attitude. بعد در آیه 3 داره در مورد یک رفتار تنبلی صحبت میکنه. He says usually when people are saying everything is peace, everything is safety, that's when the problem comes. داره میاد میگه که معمولاً هر وقت هر کسی که بیاد بگه که همه چیز آرومه، صلح و آرامش برقراره، همون موقع است که مشکلات به وجود میاد. He says it's like a woman going into labor. Suddenly she will start having the baby. و بعد تشبیه میکنه مثل به یک زن حامله و میگه که دقیقاً مثل یک زنی میمونه که درد زایمانش مشخص نیست کی هست. But that isn't the believers. برای ایماندارها اینطور نیست. Because in the next few verses he goes on to say that it will not be a shock for believers. چون در آیات بعدی پولس رسول توضیح میده که این واقعه برای ایمانداران چیز شوکه کننده ای نیست. Look at verse 4. آیه 4 رو با هم نگاه کنیم. اما شما ای برادران در تاریکی نیستید تا آن روز چون دزد غافلگیرتان کند. So he says believers are different to the people in verse 3. پس میگه ایماندارها با اون چیزی که توی آیه 3 تعریفش کردن متفاوت هستند. He says the day of the Lord won't surprise believers, or it shouldn't surprise believers like a thief does. و بعد میگه روز اومدن عیسی مسیح ایماندارها رو سورپرایز نمیکنه و یا نمیتونه متعجبشون کنه مثل دزدی که شبانه فرا میرسه. And he tells them why in verse 5. و بعد دلیل این موضوع رو توی آیه 5 براشون توضیح میده. شما همه فرزندان نور و فرزندان روزید. ما به شما و به تاریکی تعلق نداریم. And we'll read verses 6 and 7 as well. و بعد آیات 6 و 7 رو هم در ادامه میخونیم. پس همانند دیگران به خواب نرویم، بلکه بیدار و هوشیار باشیم. زیرا آنان که میخوابند شب هنگام میخوابند و آنان که مست میکنند شب هنگام مست میکنند. So what he says is he knows that believers do not know exactly when it is. پس میدونه که ایماندارها نمیدونن دقیقاً اون زمان کی هست. But they can be prepared. ولی میتونن خودشون رو آماده کنن برای اون لحظه. He says that people who don't know when it is or aren't expecting it, they're like people who are asleep or drunk. و بعد میگه اونهایی که نمیدونن اون زمان کی هست و یا خودشون رو آماده نکردن برای اون زمان مثل کسانی هستن که خواب هستن یا مثل انسانهای مست هستن. Whereas he says believers are like people who are staying up, awake and sober. و بعد در ادامه میگه که ایماندارها مثل کسانی هستن که همیشه بیدارن و آگاه هستن. In other words, he's saying believers are prepared. و بعد به عبارت دیگه داره میگه که ایماندارها همیشه آماده اون لحظه هستن. If a thief comes, at the end of the day, no one will know when. اگه یه دزدی بخواد بیاد، هیچ کس نمیدونه اون دزد کی فرا میرسه. But people can be prepared and be ready. ولی مردم میتونن برای این امر آماده باشن. Rather than being drunk and asleep. تا اینکه بخوان مست باشن یا به خواب فرو رفته باشن. What he's saying is when Jesus comes back, there will be some people who aren't expecting it at all and they are shocked. و بعد چیزی که میگه منظورش اینه که وقتی عیسی مسیح برمیگرده یه سری از آدم‌ها هستن که شوکه میشن و انتظار اون لحظه رو ندارن. But believers, even though they don't know exactly when it is, they are prepared. ولی ایماندارها با وجود اینکه نمیدونن اون لحظه چه زمانی هست و چه روزی قراره فرا برسه ولی با این حال همیشه آماده اون لحظه هستن. They are ready and they have been preparing themselves. آماده هستن و خودشون رو برای اون شرایط آماده میکنن. They are happy and waiting to see the Lord. شادمان هستن و منتظر این هستن که سرورشون رو ببینن.
And this is encouragement for the believers again. و باز هم این کلام برای ایماندارها خیلی تشویق کننده و دلگرم کننده است. So he encourages them in verse 8. و بعد آیه 8 رو با هم میخونیم و میبینیم که پولس دوباره داره اینها رو تشویقشون میکنه. اما ما چون به روز تعلق داریم باید هوشیار باشیم و ایمان و محبت را همچون زره سینه پوش بر تن کنیم و امید نجات را همچون کلاه خود بر سر نهیم. Now these three words, faith, hope and love, are the same things he complimented them for in chapter 1. این سه تا چیز که در مورد ایمان، محبت و امید گفته چیزهایی هستش که توی باب 1 در موردش توضیح داده و گفته که اینها این ایماندارها این مشخصات رو دارن. And towards the end of the letter, he's encouraging them to develop these things again. و بعد در انتهای نامش دوباره میاد در مورد این نکات مینویسه تا اونها رو تشویقشون کنه. He says faith and love, they're like a breastplate, like armor over our chest. بهشون میگه که این محبت و ایمان مثل یک زرهی میمونه که روی سینه هاشون رو پوشونده، مثل یک زره سینه پوش میمونه. And hope is like a helmet, again, like armor. و بعد گفته که امید مثل یک کلاه خود میمونه برای یک سرباز. Faith, hope and love will get us through hard times. پس ایمان، امید و محبت چیزی هستش که باعث میشه بتونیم توی شرایط سخت دووم بیاریم. In verses 9 and 10, he tells them that they are destined for good things. توی آیات 9 و 10 براشون توضیح میده که اونها مقدر شده براشون که به چیزهای خوب توی زندگی برسن. آیات 9 و 10 رو با هم میخونیم. زیرا خدا ما را نه برای غضب بلکه برای کسب نجات به واسطه خداوندمان عیسی مسیح تعیین کرده است که به خاطر ما مرد تا چه بیدار باشیم و چه خفته با او زندگی کنیم. He says to the believers that they are not being prepared for wrath, they're being prepared for salvation. و بعد توی این آیات بهشون میگه که برای غضب خدا آماده نشدن بلکه برای رستگاری مهیا شدن. And again he says he died for us so we could receive this salvation. و بعد در ادامه میگه که عیسی مسیح برای اون ماها مرد و به خاطر همین ما میتونیم نجات و رستگاری رو دریافت کنیم. And this is more encouragement for them. که این بیشتر باعث تشویق اونها میشه. And this should encourage them to develop faith, hope and love. پس با خوندن این کلام میباید تشویق بشن تا محبت، ایمان و امید رو در خودشون بیشتر گسترش بدن. And encourage them to be prepared for Jesus' return. و باعث تشویق اونها میشد تا بیشتر برای بازگشت عیسی مسیح آماده بشن. And so finally in verse 11 he says the same thing that he said at the end of chapter 4. و بعد در آیه 11 همون چیزی رو دوباره تکرار میکنه که در انتهای باب 4 گفته بود. پس یکدیگر را تشویق و تقویت کنید چنان که اکنون نیز میکنید. He tells them to take his advice and again use it to encourage each other. بهشون میگه که از نصیحت‌های پولس استفاده کنن و همدیگر رو تشویق و دلگرم کنن. And he compliments them and says, I realize you are already doing this as well. و بعد تعریف هم میکنه ازشون و میگه که میدونم که همیشه همین کار رو میکنید. So there's a couple of powerful lessons to think about to end this. پس در انتهای این درس میتونیم در مورد یه سری از نکات و درس‌های مهمی که اینجا وجود داره با هم فکر کنیم. We all need encouragement. هممون احتیاج به تشویق و دلگرمی داریم. As the Thessalonians experienced, life in Christ can be hard. همونطور که ایمانداران تسالونیکی این رو تجربه کردن تو زندگیشون، میدونیم که زندگی در مسیح سخته. Sometimes it is hard because we experience the same things that every human experiences. بعضی وقتا به خاطر تجربیاتی که مشابه با تجربیات بقیه انسان‌ها هست میتونه این زندگی سخت باشه. People die, people get ill. مثل مرگ و مریضی. But also believers suffer things which non-believers don't. ولی علاوه بر اینها ایماندارها به خاطر چیزهای دیگه‌ای که غیر ایمانداران ازشون رنج نمیکشن، ایماندارها از اونها رنج میبرن. They suffer persecution because of Jesus' name.
ایماندارها علاوه بر اون چیزهایی که گفتیم به خاطر اینکه به اسم عیسی مسیح ایماندارا هستند هم زجر و شکنجه میبینند. And as we saw in a previous video, we are destined to suffer persecution if we are following Jesus in truth. و همونطور که توی ویدیوهای قبل خوندیم برای ما مقدر شده که با سختی ها و شکنجه ها روبرو بشیم اگر میخوایم عیسی مسیح رو دنبال کنیم. So life can be hard as a believer. پس برای ایماندارها زندگی میتونه سخت باشه. So we need to encourage each other. پس احتیاج هست که همدیگر رو تشویق و دلگرم کنیم. And Paul tells us exactly the things that we can use to encourage each other. و دقیقاً پولس کلامی رو برای ما نوشته که باید استفاده کنیم و همدیگر رو با این کلام تشویق کنیم. That we have a hope beyond the grave. این امید رو داریم که یک امیدی فراتر از قبر هست. That we will see loved, beloved believers again. امیدوار هستیم که میتونیم فرزند محبوب خدا رو ببینیم. That God has a plan for us and that plan is for good things. و میدونیم که خدا یک نقشه‌ای برای ما داره و این نقشه یک نقشه خوبه. He has destined us for good things and salvation. توی سرنوشت ماها خدا چیزهای خوب و نجات و رستگاری رو قرار داده. And that one day we will be able to live with the Lord. و یک روزی میتونیم با عیسی مسیح سرورمون بتونیم تا ابد زندگی کنیم. And not just live with the Lord, but be with the Lord forever. و تنها زندگی کردن با اون نیست، میتونیم تا ابد باهاش باشیم. And for any true disciple, that is the greatest comfort of all. هر ایمانداری این کلام تشویق و دلگرم کننده رو داره. As disciples, we adore Jesus Christ. ماها به عنوان شاگرد هممون عاشق عیسی مسیح هستیم. The real reason we should be looking forward to the kingdom and eternal life is because of Jesus. واقعی ترین و درست ترین دلیلی که در انتظار پادشاهی و رستاخیز هستیم اینه که دوست داریم با عیسی مسیح باشیم. The kingdom really only has joy and meaning because we are with Jesus. پادشاهی تنها به این دلیل میتونه برای ما مفهوم پیدا کنه و خوشحال کننده باشه چون در اون پادشاهی میتونیم همراه عیسی مسیح باشیم. So let's make sure that we are developing our love for Jesus. پس بیاین اطمینان حاصل کنیم که محبتمون به عیسی مسیح رو همیشه افزایش میدیم. By studying about him, by meditating on him. و این کار رو با خوندن در مورد عیسی مسیح و فکر کردن به عیسی مسیح انجام میدیم. By discussing him with fellow believers. و همینطور با صحبت کردن در مورد عیسی مسیح با باقی ایمانداران. And preaching to people about him. و همینطور بشارت دادن در مورد عیسی مسیح. And then our love for him will grow. در این صورت محبتمون به عیسی مسیح رشد پیدا میکنه. Our desire for his return will grow much more. و امیال ما برای بازگشت عیسی مسیح هم افزایش پیدا میکنه. And we'll be truly encouraged to think of ourselves in the kingdom with him. و در این صورت واقعا تشویق میشیم که فکر کنیم و به اون لحظه‌ای که در پادشاهی همراه عیسی مسیح هستیم. And just one more lesson. و یک درس دیگه. At the end, Paul said, I know you are doing this already. در انتهای این قسمت پولس بهشون گفتش که میدونم که در حال حاضر هم این کارها رو انجام میدید. But he still tells them again to do it. ولی باز هم داره بهشون میگه که باز هم باید این کار رو انجام بدید. Even when we are doing good and doing the right things. حتی با وجود این که داریم کارهای خوب انجام میدیم و کار درست رو انجام میدیم. Or when someone else is. یا وقتی کسی دیگه ای کارهای خوب انجام میده. We can still do with being encouraged ourselves again or encouraging others. باز هم میتونیم خودمون رو تشویق و دلگرم کنیم یا باعث دلگرمی دیگران بشیم. Think of someone running a race, they're trying their hardest. تصور کنید یه نفری توی یک مسابقه دو هست و داره تمام تلاشش رو میکنه. But they can still get more encouragement from a crowd cheering them on. ولی با وجود اینکه خودش توی اون مسابقه داره تمام تلاشش رو میکنه که بدوه، باز هم به وسیله تشویق‌های تماشاچی‌ها بیشتر دلگرم میشه. That's what it's like for believers together. ایماندارها هم وقتی با هم هستن همینطوریه.
We should always be encouraging each other and cheering each other on. همیشه باید همدیگر رو تشویق کنیم، همیشه باید دلگرم کنیم همدیگر رو. Not bring each other down with bad criticism, gossip and bad things. نباید از همدیگه انتقاد بکنیم، انتقادهای بد بکنیم، جوری که باعث بشیم اون شخص اون امیدش رو از دست بده. Helping each other. باید به هم کمک کنیم. And even if someone's doing well, saying, okay, well done, keep going, do better. و اگر کسی کار درستی هم داره انجام میده، باید تشویقش کنیم، بهش بگیم آفرین، باز هم ادامه بده، بهتر شو. And if we keep encouraging each other, this will help us to stay true to that faith, hope and love. و اگر به این تشویق کردن همدیگه ادامه بدیم، باعث میشه که این ایمان، محبت و امیدمون هرچه بیشتر رشد کنه. And we'll be prepared and ready for Jesus to come back. و برای بازگشت عیسی مسیح هم آماده تر میشیم. Thank you very much. ممنونیم که به این ویدیو گوش کردید.